در واقع نه تنها ما انسان ها در این مدار رنج میکشیم و در رنج آفریده شده ایم، بلکه سوی دنیا بنگر و احوال آن وان غم اندوه مالا مال آن. هم فلک پیوسته در رنج دوار، هم زمین دائم ذلیل و خاکسار. آتشش پیوسته در سوز و گداز، باد آن در اضطراب و در حماز. آب را تا خود چه باشد این چنین، نالد و دائم زند سر بر زمین. ابر گریان، برق سوزان صبح و شام، رعد در افغان و فریاد مدام. آفتابش را کسوف است و زوال، کوکبش گه در هبوط و گه و بال. آسمان گر پر ستاره روشن است، هر ستاره دشمن تیر افکن است. ماه آن را رنج خسوف است و محاق، اخترانش را بلای احتراق. دوستانش جمله با هم در نفاق، هم زنان با شوهران اندر شقاق. گل در آن پژمرده، لاله داغدار، غنچه دلتنگ بنفشه سوگوار. روزهایش را ز پی شبهای تار، شادیش را در عقب ماتم هزار. عطرهایش مایه رنج و زکام، شهدهایش را صدا از پس مدام. شمع آن سوزان و گریان تا سحر، سوخته پروانه را هم بال و پر. روز آن هنگام رنج و مهنت است، شب در آن هنگام بیم و وحشت است. آفت و مهنت در آنجا قهرمان، مرگ سلطان و مرضها پاسبان. کینه و ظلم و ستم آنجا شعار، فتنه و یغما و غارت آشکار. باغ و بستانش پر از زاغ و زغن، در بیابان جمله دیو و اهرمن. کوههایش مسکن گرگ و پلنگ، بیشه ها پر شیر و دریا پر نهنگ. اهل آبادی همه عیار و دزد، یا ستمگر یا درو یا زن به مزد. چون تبر خون اشک را دان اندران، جمله ترخانی شده ترخونیان. بازی آن چشم بازان دوخته، کرکسان مردارها آموخته. شیرمردان اندران در سلسله، قحبگان اندر نشاط و چلچله. ساکنانش را دمی آرام نی، هیچ گامی بر مراد و کام نی. ساعتی خالی نه از اندوه غم، گاه در تشویش و گاهی در ندم. گه ملول از کرده بیزار خود، گه ملالت از جفای یار خود. که چرا کردم چنان گفتم چنین، می نبود کاش آن و می بود کاش این. روز شب را سر برد در کاش کاش، کاش کاش روز و شب هرگز مباش. هر که را بینی گرفتار غمی است، روز در اندوه و شب در ماتمی است.